the Family and Educator Resource Center facilitator. Mr. Yousafi, do you want to go ahead and we'll give you time to translate in between this first part. Okay. خب نام خانم الکسیس هست در بخش ایژوکیشن در بخش فامیلی ایژوکیتور یا ریسورس سنتر کار میکنه که بعضی سلایت ها رو برای شما آماده کرده که برای شما معرفی میکنه. Yeah, go ahead. And we also have Sarah Mojak with us from the Henrico County Welcome Center. و خانم سارا مادرک که هم در ولکام سنتر در هنریکو کار میکنه. Today we will be utilizing the chat box, which you can find at the top of your screen. And we do ask that if you are not speaking to mute your mic, and then you can unmute if you have questions once we get to the Q&A session. خب در قسمت سلایت ها میتونید شما که از چت روم یا از جایی که میتونید نوشته بکنید اگر چیز سوال داشته باشین و در غیر از اون میتونید اگر خواسته باشین که صدایتان رو خاموش بکنین یا صدایتان رو میکروفون آن بکنین گپ بزنین هم میتونین. So our agenda for today is going to go through what the second 9 weeks will look like. So the information that was provided to, during the school board plan for the schools reopening for in-person learning. خب معلومات امروزی درباره از این 9 هفته آینده است که مکتب به کدام شیوه شروع میشه و تدابیری که گرفته شده درباره این 9 هفته آینده است. And we'll also review the schedules and the intent forms that you all will need to fill out for each child in your home. و درباره تقسیم اوقات و درباره فرمایی که برای هر طفل باید خانه‌پولی شه و معلومات داده میشه. Yeah, go ahead. Okay. And with us tonight, we have, you've already heard his voice, but we have Mr. Yousafi, and he is going to be our interpreter, and he's going to share information solely in Dari in this next part. And then when we get to the question and answer, we'll go back and forth between English and Dari. قسمه که سوالای شما رو قبلا یا جمع‌آوری کردن بازم میخوان که بعضی معلومات رو برای شما تشریح بکنن و نجیب یوسری که من هستم برای شما معلومات به زبان دری ما تشریح و ترجمه میکنم. And as Alexa shared, after we share the information from the school, then we will have time for you guys to unmute at that time and ask any questions. و معلوماتی که از هیئت مدیره مکتب یا دارن او رو برای شما شریک میکنن و بعد از او اگر سوالات داشته باشین و سوال شما هم جواب دادن میشه. All right, and Mr. Yousafi, we are going to start now on slide 4. اوکی. خب سلاید ها رو شروع میکنیم. اسکول بورد اپدیت یا هیئت مدیره اپدیت یا همون معلوماتی که از هیئت مدیره بر شما جمع میکنه. اوکی. خب در قسمت حضوری یا تایملاین یا آموزش حضوری بر شما بعضی تاریخ ها را ایجاد میدن که در تاریخ اول گفته که روز منده تاریخ 30 صنف پیش از مکتب که ما شما قبل از مکتب میگیم میشه و قبل از کودکستان است و از کودکستان است صنف اول و دوم. این آپشن یا این انتخاب دارن که به صورت حضوری 4 روز در هفته در مکتب حضور پیدا بکنن و در آپشن دومش منده دسامبر 7 که 7 دسامبر میشه. صنفای 3 4 و 5 هم همین آپشن یا همین انتخاب دارن که به حساب حضوری یا قسم حضوری در مکتب 4 روز در هفته بیاین و تاریخ جنوری 4 و 8 یک هفته به حساب لرنینگ یا آموزش ورچوال است که از مجازی است و تمام شاگردان که این شامل کودکستان و تا صنف 5 میشه و با تعقیب رخصتی زمستانی می باشد و روز دوشنبه اول فوریه سمستر دوم شروع میشه که صنف 6 و 9 و این انتخاب دارن که به صورت حضوری در مکتب 4 روز در هفته حضور پیدا کنند و ترزدی که 5 شنبه فوریه 4 میشه صنف‌های 7 8 10 و 11 و همچنین 12 این انتخاب دارن که به صورت حضوری 4 روز در هفته در مکتب حضور پیدا بکنند
Yes. Okay. خب تقسیم اوقات روزانه به حساب فولی ورچوال یا مکمل مجازی 5 روز هفته که این 5 days schedule with abbreviated Wednesdays. خب 5 روز در هفته است که روز چهارشنبهش مختصر شده یا خلاصه تر شده و به قسمت حضوری اگر در مکتب برن 4 روز در هفته درس میخونند در مکتب. بعد از او ولنس روز چهارشنبهش روز تمرینات است که به حساب ولنس صحتمندیشان است که ورچوال یا مجازی برشان تدریس داده میشه و در پولی از او the school additional social and emotional و در همین روز چهارشنبه یکی ولنس است و در پولی از او میتونن اضافه درباره سوشیال ایموشنال و یا امو به حساب امو درسایشان یا به حساب ذهنی کار بکنن. And just to clarify, this families have the choice of staying virtual or in person, but either way, on Wednesday will be a virtual day for all students, and it will be a shortened day, so it would only be about 2 hours. خب یا تاکید میکنن اون چیزی که در اینجا من تشریح کردم اگر شاگردها بخواین که به صورت مجازی یا به صورت حضوری در مکتب بیاین در دو حالت روز چهارشنبه رخصتی است که روز چهارشنبه هم خلاصه است یعنی شارتر یا کوتاه‌تر است یعنی درسشان مکمل روز نیست. Okay. This is about the survey they need to fill out. خب فرمی هست اینجا که فرم یا نیت یا قصد یا عزم شما را میخواهد که بدانه که شما چی میخواهید. شما میخواهید که اولادتان به صورت حضوری بیاین یا به حساب مجازی در مکتب ادامه بدن. تاریخ 30 اکتبر فرما به شما روان شده و تاریخ 8 نومبر دیو دیت است که دوباره همین فرما باید تکمیل شدگی برای برسد. خب و این انتخاب به خاطر متباقی سال تعلیمی 2020 و 21 است. Yes. And that survey came to them through email, and if they're not able to fill it out online, they can either get a paper copy of it or they can just give the information to the school and the school will mark it for them. چون این معلومات در ایمیل شما لینک روان شده که شما خانه‌پوری بکنید. اگر شما امکانات زیر ندارین که از ایمیل استفاده بکنید یا آنلاین خانه‌پوری کنید فرما را، شما میتونید این فرما را از مکتب باز بیارید و این را خانه‌پوری بکنید یا به مکتب زنگ بزنید و براتون این را مارک میکنن. Right, and these are school and community resources that are available. خب منابعی که از مکتب در اینجا قابل دسترس است این لینکش است یا مو در این لینک کلیک میکنید و معلوماتی که قبلا تشریح شد کلش در این فرما در اینجا است میتونید خانه‌پوری بکنید دوباره برای زور آورد کنید. و در اینجا یک چیز دیگر رو ما میبینیم که بریکفاست و لانچ استیل سرف in person and virtual student. خب هدفش از چی است که کسایی که حتی فرما را خانه‌پوری نکردن به خاطر فری لانچ تا فعلا هم مستحق لانچ میشن و این لانچ برای طفلایی که حضوری است یا غیر حضوری است برشون داده میشه توزیع میشه. و به حساب تودرینگ یا سرویس انگلیسی یا خدمات انگلیسی هم هست فعلا آنلاین ایده میتونن که از این والدین استفاده بکنن. And that free tutoring is through the Henrico County Public Library. و این به حساب خدمات آنلاین انگلیسی هم از طریق کتابخانه هنریکو بر شما چیده میشن خدمات ارائه میشن. Right, and before we go on to questions, these are some just important dates that we want to make sure that families have. خب پیش از اینکه ما به دیگه سلایت ها بریم یا دیگه صفحه ها بریم تاریخ 3 نومبر رخصتی است که فرداست رخصتی عمومی است. 4 نومبر و 12 نومبر هم روز آموزش یا به حساب در خانه درس میخوانند طفلا. روز 8 نومبر روز است که تاریخ فرما است که دوباره باید برای برسه و 13 نومبر روز شاگردا و رخصتی کارمندا است.
And for that November 3rd and November 13th dates, there will be no school at all on those days. But November 4th and 12th, students will not meet with their teachers, but the teachers will leave them some work they need to do. تاریخ 3 و تاریخ 13 مکتب رخصت است. مکتب نمی باشه در روز. تاریخ 4 و 12 معلم نیست، منتها طفلا میتونن درس خود ادامه بدن، درس خودشان بخونن. Before we go on to our questions, this is my email address as well as Alexis's email address. And so if families have any questions after we finish our session, they can always come back and email us and ask those questions, or they can always call their school. خب پیش از اینکه با سوالات شما بپردازیم، به ایمیل الکس خانم قبلا خود معرفی کرد در شروع و سارا همین خانم که فعلا صحبت میکنند. اگر سوالش داشته باشید یا موضوعی باشه میتونید برازیا مستقیم ایمیل بکنید. And as Alexis shared at the beginning, this session is being recorded. So if you came in late and missed some of it, or if you want to go back and watch it again, it will be available in another day or so, and you'll be able to reference it. خب قسمت که خانم الکس یادآوری کرد، امی سیشن یا امی میتینگ ما شما ریکارد میشه. در صورتی که کسایی که نوقت در آمدن از معلومات نتونستن معلومات بگیرن، میتونن که در وبسایت برن و این ریکارد رو بشنون. All right, and at this time, if you have a question, you can unmute and ask it. I do see one in the chat, so I will start with that one. And that person asked, when will in-person school start? And for kindergarten through, or pre-kindergarten actually, through 5th grade, it will start on November 30th. And for 6th grade and 9th grade, it will start for them on Monday, February 1st. And for 7th, 8th, 10th, 11th, and 12th grades, February 4th. خب دوست ما که سوال ماندن در چتروم پرسان کردن که اطفالی که قبل از کندرگاردن یا کندرگاردن هستن و چه وقت شروع میشه. در اینجا معلومات دوباره سفر آوردن که روز دوشنبه 30 نومبر پیش از کودکستان و طفلای کودکستان صنف اول و 2 تاریخ 30 درس‌های حضوریشان شروع میشه و در دسامبر 7 3 4 5 شروع میشه و فبروری اول 6 و 9 شروع میشن که سمستر دومشان است و پنجشنبه فبروری 4 7 8 10 11 و 12 درس‌هاشون شروع میشه. All right, and does anybody else have a question? They can either type it in the chat or they can unmute and ask. اگر دیگران سوال داشته باشن میتونن که در چت روم نوشته بکنن یا اسکی پرسان بکنن. Homa, if you're asking a question, you're on mute. You need to unmute yourself first. مایکروفون تان آف است. And mute it back. There we go. ببخشید. سوال من بود که من تاریخ 4 و 12 درست نفهمیدم. معلمان نیست، تنها شاگرد است، باید زنگ بزنه یا که در خانه درس بخونه. She was not clear about the 4th, February 4th, and what was the other day? So the 2 days that the schools kids has to study, but the teacher are not present. So she wants to know. The kids has to study in their home on their own from the school, or they still be like on a Zoom on the class? Yes, on November 4th and 12th, the teacher will not meet with them on like right now on Teams. The teachers are going to be getting rooms ready, but they will leave in probably Schoology some work for the students to complete that day. So they may have some videos and things like that to watch, but it will be on their own during their own time. خب برشان قسم کارخانگی داده میشه برشان که طفلا دمو اسکولوژی دمو سافتویر خود میرن. بعضی اساینمنت ها کارخانگی هست که اونها رو تکمیل میکنن، مثل دیگر روزا ور در کلاس روم نمیدن که مثلا کامپیوتر خود آن کنن در کلاس باشن. Okay, thank you. Welcome. Any other questions? سلام خدمت شما نجیب جان و خدمت خانم ساره.
من سوال داشتم که اکچولی من دو سوال دارم. سوال اول میست که شاگردایی که اینا گفتن که بعد در تاریخ 30 نوامبر شاگردای پریکه یا کیجی تا صنف 2 درس خود شروع میکنن، اونا به صورت باید اونا به صنف شروع کنن یا میتونن اگر در صنف شروع نکنن در خانه ادامه داده میتونن آنلاین؟ سوالم بود. So first, okay, he said hello to you. So he wants to know. So he understands the pre-K, K, and first and second starts on the November 30. But he's not clear about the class that is that optional or mandatory for everybody. Yes. So every family right now has the choice to make if they want their students to go back to school in person for those 4 days a week, or if they want to keep them learning virtual the way they have been. And so that information that has to be decided by Sunday, I believe, the 8th. And so it's a parent choice, but you are making that choice for the rest of the school year. خب این مکتب این آپشن هایی که دادن، گزینه هایی که دادن یا مندیتوری یا جبری نیست. فامیلا میتونن که انتخاب بکنن که اولادشون از خانه درس بخونن یا در مکتب برن. یک روز پیشتر از شروع مکتب میتونن که والدین تصمیم خود بگیرن اگر نمیتونن که تصمیم بگیرن. سعید تشکر. نجیب جان، سوال دوم، اینا گفتن راجع بر رای که ما باید به مکتب رای بدیم که آیا ما اطفال خود میمانیم برای 9 هفته آینده مکتب بیان یا در خانه بشینن. این رای گفت یا طریق ایمیل آنلاین خانه پوری کنیم یا فرم از مکتب گرفته میشه و یا هم به مکتب زنگ بزنیم. آیا خوبتر خود بود به مکتب زنگ بزنیم رای خود بگیم اونا رای ما را خود رساندن؟ خب So he wants clarification on the voting for school, 9 weeks of school. So we mentioned that there will be a link sent through the emails so that they can go. This is one option, and the second, they can either collect the forms from the school or they can call the school to vote. So so he says that is that okay if he called the school and then vote? So yes, it's still okay. That's absolutely okay. We know there are a lot of families who aren't going to be able to do it online. And so they can absolutely just call the school and let them know his child's name and his name. And then if he just needs to let them know if he wants to go to school in person or remain virtual. And if he does go in person, if he needs a bus to take his child to and from school. خب چیزایی که خودت گفتی کلش دقیق است. آپشنی که به حساب زنگ زدن اگر بخواین که بعضی کسایی که دسترسی ندارن به اینترنت یا به ایمیل میتونید زنگ بزنید به مکتب، نام طفلاتون و مشخصاتشون بهشون بگوین که میخواین که طفلتون حضوری بیاد. اگر حضوری میرفتن و هم حضوری رو برای شما تک مارک میکنه و برای شما باید بگوین که ترانسپورتیشن بس به کار دارن ندارن. اگر کار دارن وارم برشون بگین و معلومات ها رو گرفتن باز تمام رقم برای شما میرسن. اگر بخواین که طفلایتان حضوری نره در خانه ادامه بدن نمیتونید که برشون بگین. سعید تشکر. نجیب جان از شما از خانم سارا همچنان. Thank you. I am also putting my email in the chat. If it's easier, they can also contact me and let me know, or I can help facilitate the communication with the school. اگر ضرورت باشه مستقیم نمیتونید که همراه مکتب صحبت بکنید، میتونید که همراه خانم سارا ایمیل آدرس خود بر شما میمونه، شما تماس بگیرید که بر شما زمینه رو مساعد بسازه که همراه مکتب به تماس شوید. بسیار خوب، بازم تشکر میکنم. اینا مثل که اینا گفتن ما اینا ایمیل خود بر ما میدن. این ایمیل که هست ما رای داده میتون به خاطر طفلای مکتب در کیندگاردن است، در ترد گرید است، در صنف 8 است. رای ارسیش براتون روان کنیم به خاطر یا مکتبایشون دیفرنت است، در بروکلاین هستن و در دنبارتن هستن، تو فرق نداره برشان. So as you mentioned that you will leave your email address for them in case they need you to communicate, like facilitate the communication. Yes. So he says that one child of him is in pre-K, kindergarten and 3rd grade and 8th grade. So they are in different schools. Yep. So he wants to know that does he need to send his vote to you so that you inform the schools, or he should directly communicate with the schools? So
He can do it whichever way is easiest. He can call all the schools and let them know, or if he wants, he can communicate with me and just tell me what he would like for all of his children. And just make sure families understand they actually can decide different things for different children. So they might have one child that they want to keep virtual and one to send back in person, and they can make different decisions, and that's totally okay. But it's fine if it's easiest. He can just communicate with me, and then I can certainly pass that information along. I can also put my phone number in the chat as well. خب تلفن نمبر خودم در روی چت روم میمونه. در صورتی که ضرورت باشه اگر احساس میکنین که برای شما آسان‌تر میشه که همراه خانم با تماس شوین، میتونین که همون مشخصات اطفالتانه و همراه مو گزینه‌ای که دارین برش بگوین، باز یا همراه مکاتب تماس میگیره و برشون میگه. و در غیر از شما میتونید که مستقیم با هر مکتبی که طفلایتان میره زنگ بزنید و انتخاب برشون بگین. بازم تشکر نجیب جان شما. Thanks Ms. Sarah again. Thanks. You're welcome. And my email and the phone number where I can be reached at the Welcome Center are both in the chat. Yes, thanks. I will get that. Thank you. You're welcome. Does anybody else have questions? کدام دوست دیگه اگر سوال داشته باشه یا باشه اینجا سوال بکنه. I think no one. من یک سوال دارم برادر. سلام. تایمش از چند تا چند است؟ مثل کال دخانه استن هم قسم است در مکتبم یا تایم زیادتر است؟ قسم معلومات درباره تایمش می‌خواستم. برشون بگم. تشکر. So she wants to know the time, like a school if in person you're attending in person, then what time will be the same time as virtual or the different time? Yeah, so it actually will be the same time, and I can drop a link in. But right now for elementary school, it would still be that 8 to 1. That may change slightly because of bus transportation, but it generally will be the same, the 8 to 1. And then the high school is from 9 to 2:55, and middle school is 8:30 to 2, I believe. Okay. Yes, that's correct. Okay. خب همشیره یا میگن که تایم یا شروع مکتب وقت مکتب شاید همین چیزی که فعلا هست همین چیز باشه، منتها به حساب ترانسپورتیشن شاید کدام ذره تفاوت ایجاد کنه که پس پیش شود تایم ها. برای طفلایی که در الیمنتری میرن از ساعت 8 تا 1 است و طفلایی که به حساب میدل اسکول است از ساعت 8 تا what was the elementary? That was from 8? 8 to 1. 8 a.m. to 1 p.m. از middle school هم از 8 to 1 است و از high school از 9 تا 2:45 است. تایمشون. درست است. تشکر. و یک سوال دیگه میخواستم که درباره She forgot the question. Sorry, I forgot. Okay. درست است. باز وقتی یادم Okay, she's now thinking. Okay, that's fine. We can wait for her to think. And so, yes, just to go back to kind of the time question, it's generally the same as it is now. So, and I believe it will remain the same. So virtual and in person would be going on at the same times. خب معلوماتی که اضافه کردم همشیره میگن که صنف‌های مجازی و حضوری در این تایم می باشن. یعنی اگر مجازی 8 بجه شروع میشه، حضوری هم با 8 بجه شروع میشه. لینک میشه در ایمیل روان کنیم. نه دیدم نمیفهم که پاک کده شوارم چه قسم است. امور میشه دوباره روان کنیم که من برش معلومات بدم که میره یا نمیره طفلای من. So she is not sure whether the email was deleted by her husband from the mailbox, from the email inbox. So she is not sure if you can resend that email to her so that she can decide. Let's see. I don't have the email, but let me do this. I am going to put a link in the chat, and I will share my screen and kind of show you that where the information is.
so that you can get to it. چون با ایمیلی که میای با ایمیل اکسس نداره، این خانم سارا اکسس نداره، برای شما در چت روم مو لینک میمونه، از اینجا که شما کپی بکنید. درسته. So this is the email that was sent out. It's on the Henrico County website. And so it just tells you a little bit about the plan. And then this is how to get to fill out the form. You go into the Power School Parent Portal account, and then you're looking for something called Access Online Forms. خب ایمیل ایمیل است که در ایمیل و شما سند شده. اگر در ایمیل نیست میتونید شما هم به صفحه اینترنت برین یا براوزرتان برین، این را که پابلیک اسکول نوشته بکنین و در این صفحه برین. بعد از این صفحه رفتین باز شما برین به پاور اسکول پرنتال پاور اسکول برین در صفحه والدین. بعد از میتونید که این فرما را آنلاین شما بتونید که به دست بیارین، اکسس کنید. And then once you find the forms, you would select your student's name, and if you have more than one, you do have to do it for each student. And then the form itself is called Student Intent 2020-2021. And if you have selected when you register to receive communication in Dari, then you will have the form in both English and Dari in your account. خب چون بعد از اینکه شما در اکانت خود رفتین شما میتونید که فرم پیدا کنید، فرم به نام فرم عزم یا قصد طفلاس با سال 2020 و 2021 این پیدا بکنین. اگر یک طفل است یک دفعه فرم تکمیل میکنین، اگر چندین طفل باشه چندین بار تکمیل میکنین. در صورتی که شما گفته باشین که شما باز ترجمه ضرورت دارین، باز این فرما رو کلیک کردین هم دریش میاد و هم انگلیسی شما میتونین که به او دسترسی داشته باشین. درسته، تشکر. خلاص. Thank you. You're welcome. و یک سوال دیگه من داشتم که هر وقتی که مکتبا شروع شد احتمالاً بس انتقال خواهد داد یا که والدین باید فلایشان برسانه. She wants to know that when the in-person school started, do the parent need to drop off the kids or the bus will come and pick them up? So they can have a bus come and pick them up. When they do the survey, that is one of the questions, is do they want a bus to take them to school and to bring them home? There's actually two questions. And they do have to say yes if they want a bus. Otherwise, a bus will not come and pick them up. خب فرمی که قبلا روان شده به حساب سروی اون اگر شما باز بکنین در اون مشخص گفته شده که طفلایتان اگر میخواید به مکتب بیا آیا طفلایتان ضرورت به بس دارن یا ندارن. اگر ندارن به این معنی که شما میبرنشون مکتب، اگر دارن باز با شما ترانسپورتیشن آماده میکنن. تشکر. And I would suggest if they think that they're going to use a bus some of the time and maybe car some of the time to go ahead and say yes to a bus because otherwise they won't have the opportunity. خب اگر تو باشه که شما بعضی اوقات خودتون دراپ کنین طفلایتون و بعضی اوقات بس بیه، به اون صورت باز شما باید که ما با بس ضرورت داریم که بس بیه پشتون. به غیر از اگر باید که ما ضرورت نداریم بعضی اوقات ضرورت داریم اون تو یک آپشن نیست. با این ضرورت داریم باز بعدا میتونیم که همراه مکتب با تماس شویم باز رو جور کنیم. Other questions? کدام سوال دیگه اگر باشه؟ یک سوال داشتم. اول سلام بر شما و بر سارا. ما ایمیل سابقه که داشتیم او فعلا کتمه نیست. میشه که من ایمیل نو خدا بتم مو لینک یا مو انفرمیشن که بخاطر حضوری در مکتب بیایم پر کنیم یا میتونیم که بریم از مکتب بگیریم 1000 شاگرده؟ خب سوال است. So he has a question and he first he says hi to you. Hi. He wants to know that the email he had and it was shared with the school is he doesn't have access to that email. So he has a new email address. Okay. Is there any way so that he can receive another email with the link? Or he has to call the school? Yes, I don't think I have the email myself, but if he calls the school, they can update his email address and then they can send him the email. چون به او ایمیل خانم سارا اکسس نداره، دسترسی نداره، میتونن که شما با مکتب زنگ بزنین و امو آدرس قبلی که با مکتب دادین او را پاک بکنن
و ایمیل آدرس نوتان رو اپدیت بکنند به عوض شما میتونید که مکتب هم زنگ بزنید به خاطر ای آپشن یا گزینه که طفلتان حضوری میرن یا در خانه درس میخوان میتونید زنگ بزنید به مکتب. تشکر. And if he goes to this last link that I put in the chat, the henricoschools.us/student intent forms, that actually has all the links that he needs. همو لینکی که قبلا در صفحه نمیخوام خودت برادر بودی در صفحه نشان دادن. اگر دمو جا برین دمو لینک دمو آدرس که نشان داد برین به اون صفحه باز شما را به اصل به وبسایت انرایکو کانتی پابلیک سکولز که مکتبای انرایکوس میبره. باز دوجه شما میتونید این فرم آنلاین پیدا بکنید، یعنی ضرورت به ایمیل نیست که داشته باشید. خوب است تشکر. And then I put it in earlier, but he also can email me if that's easiest, and I can get him the information and make the changes. خب میگه اگر آسان‌تر براتون تمام میشه میتونید که مستقیم به میخوان سارا ایمیل بکنین، هر آپشن که خواسته باشین، حضوری یا غیر حضوری، مجازی باشون بگین. باز یا براتون امور به همراه مکاتب اولادتون تماس میگیرن تا او را بر از ابلاغ کنن. خوب است. اوکی. Other questions? کدام سوال دیگه اگر باشه؟ نه خیر تشکر. There's any other question? All right. Well, if we do not have any other questions, I'd like to thank you all for joining us today. And please remember, you can email us if you have any additional questions, or you can call the school for information regarding the actual intent forms and getting your child acknowledged for your choice of virtual or in-person learning. تشکر از همه شما. مدی که دیگه سوال نیست. بازم اگر ضرورت داشتین میتونین با ما تماس بگیرین، با ایمیل های ما ایمیل بکنین. در غیر از شما میتونین مستقیم به مکتب هم زنگ بزنین، معلومات ضرورت داشته باشین از مکتب هم بگیرین. Okay, thank you all so much for your time this evening. تشکر از همه شما و شام خوش. تشکر از شما.